سازمان ملل متحد نگران افزایش تعداد اعدام‌ها در ایران است و خواستار توقف این مجازات شده است. در سال جاری، تعداد اعدام‌ها به شکل چشمگیری افزایش یافته و این موضوع نگرانی‌های جدی را به همراه داشته است. ولکر تورک، کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل، در یک بیانیه به تاریخ 28 ژوئیه به این موضوع اشاره کرد و گفت که تعداد اعدام‌های انجام شده تاکنون چند صد مورد را شامل می‌شود که نشان دهنده وضعیت نگران کننده در ایران است. وی بر لزوم توقف فوری مجازات اعدام تاکید کرد. در مقابل، ایران اعلام کرده است که مجازات اعدام تنها برای جدی‌ترین جرایم اعمال می‌شود. این موضع‌گیری دولت ایران در پاسخ به انتقادات بین‌المللی و خواسته‌های سازمان ملل است که همچنان بر لزوم کاهش یا توقف این مجازات تأکید دارد.